دوستان سلام، خسته نباشید. به یک ویدیو دیگه خوش آمدید. آقا این ماشین 2014 مدل اس رو مشتری آورد. برده بودش توی مغازه معمولی از اینایی که روغن عوض میکنن. بهش گفته بودن که این موتور عقبش باید عوض شه. خب موتور عقب اینو رفته بود پیدا کرده بود، $3000 قیمتش بود. بعد آورد اینجا گفت چند عوض میکنی. من ازش پرسیدم مشکل ماشین چیه و اینا. بعد رفتم درایوش کردم، دیدم همون برینگ است که توی ویدیو قبلی نشون دادم که $12 خریدمش. ولی خب در آوردن اون خیلی دردسر داره. باید کلا این موتور باز بشه، اون برینگ در بیاد، دوباره زده بشه و خلاصه ما این کارو تموم کردیم. الان این ماشین درسته، موتورش هم عوض نکردیم، یعنی تقریبا 1/4 قیمتی که می‌خواست خرج بکنه براش در اومد. حالا به ما گفتش که بلبرینگ جلو باید عوض بشه. گفتیم چرا؟ گفت چون ماشین میلرزه. میخوام به این رینگ توجه کنی. خب تابو میبینی؟ اینا اگه بذاریم روی بالانس ماشین قشنگ فهمیده میشه. یعنی اگه بیای اینجا نگاه بکنی، قشنگ اینجا رو نگاه کن. خب میبینی تایر چجوری بالانس میکنه؟ آره. میبینی؟ این رینگ مشکل داره. این بلبرینگش مشکل نداره، این رینگ است کجه، تاپ داره این. خب اینا به خاطر اینکه آلومینیومه، یعنی به جایی هم نخوره اینا معمولا تاپ برمی‌داره. حالا ما دو تا چیز داریم برای این. یعنی یه دونش بهترینشه که ما از ماشینایی که داریم یه دونه درست و ورداریم بذاریم روی این، باز شما نگید که آقا دارید به مشتری غالب میکنید و فلان اینا. این ماشینایی که ما می‌خریم دست دوم به خاطر این چیزاست، چون این پارتش گرونه. این رینگش با لاستیکش تقریبا $900 اگه بخوام از تسلا بخریم. ما به مشتری میدیم $250 مفت، 1/4 قیمت. این چیز بدیه مگه؟